پندهای 22گانه زرتشت بزرگ در 3700 سال پیش. آنچه را که گذشته است فراموش کن و بدانچه که نیامده است رنج و اندوه مبر. پیش از پاسخ دادن بیندیش. هیچ کس را تمسخر مکن. نه به راست و نه به دروغ هرگز قسم نخور. خود برای خود همسر برگزین. به ضرر کردن کسی خوشنود نشو. تا جایی که میتوانی از مال خود داد و دهش نما. کسی را فریب مده تا دردمند نشوی. از هر کس و هر چیزی مطمئن مباش. فرمان خود ده تا بهره خوب یابی. بیگناه باش تا بیم نداشته باشی. سپاسدار باش تا لایق نیکی باشی. با مردم یگانه باش تا سرآمد و مشهور شوی. راستگو باش تا پایدار باشی. فروتن باش تا دوست بسیار داشته باشی. دوست بسیار داشته باش تا معروف باشی. نیک باش تا در زندگی به نیکی گذرانی. دوستدار دین باش تا پاک و راست گردید. مطابق وجدان خود رفتار کن تا کامروا شوی. جوان مرد باش تا آسمانی باشی. روان خود را به خشم و کینه آلوده مساز. هرگز خوشرو و بدخو مباش. لایک کنید و اینقدر اشتراک گذاری کنید تا تمام ایرانیان آگاه شوند و کانال ما را سابسکرایب کنید تا از گذشته ایران آگاه شوید.